بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکه جانی شارجه، عرض ادب و احترام دارم خدمت همه شما. با برنامه آداب عبادت در خدمت شما حاضر هستم. برنامه امروز به حول قوة الهی در مورد بعضی دیگر از آداب عبادت عیدین هست که ما در برنامه گذشته در مورد بعضی از آداب عیدین، یعنی دو نماز عید، صحبتایی کردیم. از دیگر آداب عبادت عیدین یا آداب عید اینه که انسان مسلمان وقتی که به نماز عید میره، از راهی که میره برگشتن از راهی دیگر باشد و این مستحب است و یکی از سنت های رسول الله صلی الله علیه وسلم هست. جابر ابن عبدالله رضی الله عنه روایت میکنه، میگه کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا کان یوم عید خالف الطریق. میگه رسول خدا صلی الله علیه وسلم هرگاه روز عید بود از راه دیگر برمیگشت. و روایت ابو هریره رضی الله عنه میگه کان النبی صلی الله علیه وسلم اذا خرج الى العید رجع فی غیر الطریق الذي خرج فيه. میگه هرگاه رسول خدا صلی الله علیه وسلم برای نماز عید خارج میشد، برگشتش از راهی دیگری بود که رفته بود، یعنی غیر از راهی بود که رفته بود، از راه دیگر برمیگشت. و اکثر اهل علم این اعتقاد دارن و میگن مستحبه که انسان از راهی که میره بر نگرده، بلکه از راهی دیگری برگردد و این به پیروی از سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هست. و همچنین به خاطر اینکه انسان وقتی که از راه دیگری که غیر از اون راهی که رفته برمیگردد، میتونه با بیشترین نفرات یا افراد برخورد بکنه و ملاقات بکنه و همچنین به اونها تبریک عید بگه و همچنین اظهار اون شادی و خوشحالی در بیشتر از یک جا و همچنین زیادت اجر و پاداش برای انسان مسلمان، زیرا زمین در فردای قیامت شهادت میده که این شخص بر روی من عبور میکرده و برای رفتن به مسجد میرفته یا اینکه از مسجد برمیگشته. پس هر چقدر ما راهمان مختلف باشد و راههای گوناگونی باشد، خب این شهادت زمین در فردای قیامت به نفع خود انسان هست و اجر و پاداش بیشتری کسب میکنه. شما فقط یک راه برید و بیایید، فقط همینجا شهادت داد میشه، ولی راههای مختلف وقتی باشه اجر و پاداش بیشتری نصیب میشه. مثل کسی است که حساب بکنیم، مثال میزنیم تا آسان بشه. مثلا یک شخصی یک مغازه داره در شهر، شخصی دیگری 10 مغازه داره. خب این شخصی که 10 مغازه داره در جاهای مختلف شهر، خب درآمد بیشتری داره، درآمدش کسب بیشتری داره، نه مانند اون شخصی که یک مغازه فقط داره. پس شخصی که از راههای مختلف و گوناگون میره به مسجد و برمیگرده هم همین گونه است، اجر بیشتری کسب میکنه تا اونی که فقط از یک راه میره و برمیگرده. همچنین از دیگر آداب عبادت عید اینه که نماز عید سنت اینه که در مصلی باشد، نه در مسجد. و امروزه غالب مردم نماز عید رو در مسجد برگزار میکنند و مصلی رو رها میکنند بدون هیچ گونه عذری و این اشتباه است. زیرا اون چه که از سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم ثابت هست اینه که رسول الله صلی الله علیه وسلم مردم رو در صحرا و در مصلی جمع میکردن خارج از شهر
و با اونها نماز عید میگذاشت. و دلیل این هم اون چه که امام بخاری و امام مسلم از حدیث ابی سعید خدری روایت کرده که می‌فرمودند کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یخرج یوم الفطر والاضحى الى المصلى فاول شيء يبدأ به الصلاة ثم ينصرف فيقوم مقابل الناس والناس جلوس على صفوفهم فيعظهم و یوصیهم. ابو سعید خدری میگه رسول خدا صلی الله علیه و سلم برای نماز عید فطر و قربان خارج می شدن و به مصلا می رفتن، یعنی خارج از شهر. اولین کاری که می کردن نماز می خوندن، نماز عید می خوندن. سپس بعد از اتمام نماز عید مقابل مردم می ایستادند و مردم در حالی که نشسته بودند به اونها موعظه می داد و وصیت می کرد، مگر اینکه حالا باران شدیدی باشد یا طوفان شدیدی باشد یا گرمای شدیدی باشد. این گونه حالتها اجازه هست که انسان به خاطر حفاظت بر سلامت مسلمانان نماز عید رو در مسجد برگزار کنند. از دیگر آداب عید خروج زنان هست، خروج زنان به سوی نماز عید، حتی اگر زن در قاعده ماهیانه باشه. زیرا به خاطر چی؟ چون زنی که حائضه است یا در قاعده ماهیانه به سر میبره نماز بر او حرام است و نماز درست نیست که بخونه. اما حضور زن در مصلا و آمدن او در مصلا به خاطر حاضر شدن در اون خیر و اون سعادت و اون خوشحالی روز عید هست که مشترک باشه و اشتراک داشته باشه. اما اون زنی که حائضه است و در قاعده ماهیانه است از صفوف نمازگزاران کناره میگیره و در نزدیکی اون جایی که نماز میگذارند میشینه یا میسته تا اینکه ببیند نماز عیدی که برگزار میشه. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم امر کرده اند که تمام اون زنان و دختران و همه، حتی کسانی که در قاعده ماهیانه هستند، حاضر بشن در نماز عید ولی و در دعای مؤمنین شریک باشند، ولی از گذاشتن نماز و نماز گذاردن کناره بگیرند. از دیگر آداب نماز عیدین بردن بچه های کوچک است همراه خود. فرزندانی که حالا چه دختر باشن چه پسر باشن کوچک هستن، تا اینکه این دختران و پسران در شادی عید شریک باشند و احساس بکنند این شادی رو و با پوشیدن لباس نو خوشحال بشند و همچنین اون اجتماع بزرگ مسلمانان رو در این روز بزرگ و در این شادی بزرگ شاهد باشند. ابن عباس رضی الله عنهما میفرمایند که خرجت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم فطر او اضحى فصلى ثم خطب ثم اتى النساء فوعظهن وذكرهن وامرهن بالصدقه. ابن عباس رضی الله عنه میفرمایند که با پیامبر صلی الله علیه و سلم در روز عید فطر یا عید قربان خارج شدم همراه رسول الله
و رسول خدا نماز عید گذاشتن، سپس خطبه خوندن، سپس اومد نزد زنان و موعظه کرد و اونها رو متذکر شد به امور دین و دنیا و اونها رو امر کرد به اخراج صدقه. همچنین رسول خدا صلی الله علیه وسلم همیشه امر میکردن به دخترانش و زنانش که برای نماز عید خارج بشن. از دیگر آداب عیدین تهلیل و تکبیر هست. تکبیر در عید فطر شروع میشه از غروب آخرین روز، از غروب آفتاب آخرین روز از رمضان تا گذاشتن نماز عید. یعنی در عید فطر که بعد از پایان گرفتن ماه مبارک رمضان هست، با غروب آفتاب آخرین روز از ایام رمضان تکبیر شروع میشه. به مجردی که غروب کرد و ماه دیده شد و اعلام شد که فردا عید هست، تکبیر شروع میشه تا نماز عید فطر گذاشته بشه. اما وقت تکبیر نماز عید قربان طولانی است و از صبح روز عرفه شروع میشه که روز نهم باشه، از صبح روز نهم شروع میشه تا آخر ایام تشریق، تا آخرین روز از ایام تشریق که روز 13 باشه، عصر روز 13 ذوالحجه. یعنی نهم، دهم، 11، 12 و 13، 5 روز این تکبیر ادامه داره. بعد از هر نماز تکبیر گفته میشه و همچنین در خیابان، در بازار، در هر جایی که انسان میره سنت که انسان با صدای بلند تکبیر بگه. خداوند در مورد تکبیر گفتن عید فطر میفرمایند ولتکملوا العدة ولتکبروا الله علی ما هداکم ولعلکم تشکرون. ولتکملوا العدة یعنی عده و ایام رمضان رو کامل بکنید، ولتکبروا الله و تکبیر بگویید بر اون چی که خداوند شما را هدایت داده و تا اینکه شکرگزار باشید. و در مورد عید اضحی یا عید قربان خداوند میفرماند واذکروا الله فی ایام معدودات، واذکروا الله فی ایام معدودات. و از رسول خدا صلی الله علیه وسلم روایت هست که رسول خدا صلی الله علیه وسلم كان يخرج يوم الفطر فيكبر حتى يأتي المصلى وحتى يقضي الصلاة فإذا قضى الصلاة قطع التكبير. میگه رسول خدا صلی الله علیه وسلم در روز عید فطر خارج می شدند برای برگزاری نماز عید فطر و تکبیر می گفتند تا اینکه به مصلی می اومدن و تا اینکه نماز رو تمام می کردن و بعد از اینکه نماز تمام می شد تکبیر رو قطع می کردن. و از ابن عمر رضی الله عنهما روایت است که ان رسول الله صلی الله علیه وسلم كان يخرج في العيدين مع الفضل بن عباس وعبد الله والعباس وعلي وجعفر والحسن والحسين وأسامة بن زيد وزيد بن حارثة وأيمن بن أم أيمن رضي الله عنهم أجمعين رافعا صوته بالتحليل والتكبير. ابن عمر رضی الله عنه می‌فرماند که رسول خدا صلی الله علیه وسلم برای برگزاری نماز عیدین همراه فضل ابن عباس و عبدالله و عباس و علی و جعفر و حسن و حسین و اسامه ابن زید و زید ابن حارثه و ایمن ابن ام ایمن خارج می شدن در حالی که صدایشان بلند بود با تکبیر گفتن و لا اله الا الله گفتن. همچنین
از سنت های عید اینه که نماز نگذاشتن قبل از نماز عید. بعضی از نمازگزاران وقتی که به مصلی میاد 2 رکعت نماز میخونه قبل از اینکه بشینی و بعضیا ممکنه اون رو تحیت مسجد قرار بدند و بعضیا ممکنه بگن سنت قبلیه عید هست و این همه اشتباه هستش، جزو سنت نیست، زیرا مخالف حدی رسول الله صلی الله علیه وسلم هست. زیرا هرگز ثابت نشده از رسول خدا صلی الله علیه وسلم که قبل از نماز عید یا بعد از نماز عید نمازی خونده باشه. پس ما تابع سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم هستیم. رسول خدا وقتی که به مصلی می رفتن، به مجردی که به مصلی می رسیدن نماز عید رو شروع می کردند و بعدم که از نماز تمام می شده شروع می کردن به خطبه عید و خطبه که تمام می شده تبریک و تهنیت شروع می شده و خلاص و مردم متفرق می شدن. پس نمازی قبل از نماز عید یا بعد از نماز عید نبوده و حالا کسانی که امروزه به مجردی که وارد مصلی میشن یا مسجد میشن 2 رکعت قبل میخونن قبل از نماز عید، این خلاف سنت است و بهتره که انسان، یعنی اولا و افضل اینه که اصلا هیچ نمازی خونده نشه، چون خلاف دستور رسول خدا صلی الله علیه وسلم است. و ابن عباس رضی الله عنهما میفرمایند که خرج النبی صلی الله علیه وسلم یوم عید فصلى رکعتین لم یصلی قبلهما ولا بعدهما. این دلیل واضح و روشن است که رسول خدا صلی الله علیه وسلم هرگز قبل از نماز عید یا بعد از نماز عید نمازی نخوندند. ابن عباس میفرمایند که پیامبر صلی الله علیه وسلم روز عید خارج میشدند و 2 رکعت نماز عید میخوندند و هرگز قبل یا بعد او نمازی نمیخوندند. پس سنت اینه که هرگاه انسان مسلمان به مصلی رسید، اگر هنوز وقت نماز عید نرسیده می نشیند بدون اینکه نماز چیزی بخوند و بلکه مشغول به تکبیر و تحلیل میشه و این سنت همین است. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که تابع سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم باشیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.